سلام. امروز میخوام در مورد سیستم افیلیت مارکتینگ دیجیکالا، یه روشی که میتونید ازش کسب درآمد کنید، براتون توضیح بدم. این سیستم یکی از روش‌هایی که افرادی که محصول ندارن هم میتونن ازش استفاده کنن، ولی مدل کار اینجوریه که ما محصولات دیجیکالا رو باید بازاریابی کنیم. اگه مثلا دوستانی دارید که از دیجیکالا خرید میکنن، اینستاگرام، سایت یا شبکه‌های اجتماعی کلاً داریم، میتونیم از این سیستم استفاده کنیم. هر خریدی که اون انجام میدن یه پورسانتی برای ما حساب میشه. دیجیکالا نزدیک 2-3 سالی این سیستمش رو معرفی کرده. در قبل از اون سایت هایی مثل آمازون که فکر میکنم بزرگترین سایتی هست که این افیلیت رو براش راه اندازی کرده. یعنی افیلیت رو اولین سایتی بود که فکر میکنم این سیستم رو راه اندازی کرد نزدیک 27 سال پیش، بیش از 20 سال دیگه. حالا دقیقش رو نمیدونم، ولی نزدیک 27 سال این سیستم رو داره راه اندازی کرده. یعنی از سن دیجیکالا هم حتی بیشتره این سیستمش. روش کار اینه که کسی که حتی محصول ندارن، خب میتونن محصولات دیجیکالا رو بازاریابی کنن. اگه سایتی دارن، اگه اینستاگرام دارن، حالا شبکه‌های اجتماعی تلگرام یا هر شبکه‌ای دیگه که میتونن بازاریابی محصولشون رو انجام بدن، میتونن ازش درآمد داشته باشن. روش کار چجوریه؟ روش کار اینه که بازاریابا یه پنل دارن که وقتی میخوان یه محصول رو معرفی کنن، میتونن اونجا یه لینک اختصاصی برای خودشون بسازن. یعنی اون لینک مخصوص خودشونه، خود اون بازاریابه. وقتی اون لینک رو توی اینستاگرامشون به اشتراک میذارن، هر کسی که از اون لینک وارد دیجیکالا میشه، بازاریابش اون طرف حساب میشه. حالا یه چیز جالبی هم که هست، روش کار این سیستم اینه که ما اون طرف وقتی وارد دیجیکالا شد، حتی اگه هم لحظه هم خرید نکنه، بره بیرون، مثلا 10 روز دیگه هم بیاد یه سفارش ثبت کنه، تا 30 روز بعد اگه بیاد سفارشش رو ثبت کنه، کل اون سفارش به نام ما که بازاریاب دیجیکالا هستیم حساب میشه. یعنی پورسانتش رو به ما میده دیجیکالا. پورسانتش به چه صورته؟ پورسانتش تو هر دسته بندی یک اندازه خودشه داره. یعنی یه پورسانت مشخصی داره دیگه. دسته‌های مثلا لوازم آشپزخانه یه پورسانت، مثلا لوازم الکتریکی، موبایل، همه اینا پورسانت. حالا طبق لیستی که خود دیجیکالا داده، این پورسانت حساب میشه. حدوداً مثلا 2% دیدم، مثلا کمتریناش دیگه 2%. فکر میکنم 1%، 2% اینا هست، تا 8-9% داریم. مثلا لوازم کوهنوردی اینا شاید 8-9%، یادم نیست. اینا رو باید سیستم خود دیجیکالا مدام هم تغییرش میده. اینطور نیست که نتونه تغییر بده. ما کمیسیونی که در نظر میگیره بسته به شرایط مختلفی تغییر میکنه که خود دیجیکالا قبلش اعلام میکنه و توی سیستمش هم معلومه که هر محصول چه پورسانتی داره. حالا ما میتونیم اگه سایت داریم، محصولات رو بیایم محصولات دیجیکالا رو قرار میدیم، یا یه سری از سایت هایی هستن که مثل تورو، یه سری ایمال و یه سری سایت هایی مقایسه قیمت میتونن ازش کسب درآمد کنن. یعنی وقتی تو سایتشون میرید، سایت های مثل تورو که الان دیگه همکاری نمی کنن، یه زمانی همکاری دیجیکالا بوده. یعنی یکی از اصلی ترین روش های کارکردشون این بوده که محصولات دیجیکالا رو بازاریابی میکنن. ولی الان نمیدونم چرا چند وقتی که اصلا کلا دیجیکالا رو تورو، مخصوصا من تورو بیشتر میدونم، یکی دیجیکالا رو دیگه اصلا توش نیست. یعنی همکاریشون قطع شده، نمیدونم چرا. شاید براشون سود نداشته. برای الان روش کارشون اینجوری شده که به جای اینکه بیان دیجیکالا رو بیان بازاریابی کنن، میان فروشگاه‌های مختلفی که حالا مثلا ما محصول فروشگاه اینترنتی داریم، یه فروشگاه ساده‌ای که حالا خیلی نمی‌شناسن، مثلا میان برای اینکه محصولمون
به فروش بره میذاریم توی تورو. تورو هم میاد محصولات و مقایسه قیمت انجام میده و هر کی مثلا یه محصول رو بخواد بخره لیست فروشندگانش رو میبینه و قیمت اون محصول رو میتونه بررسی کنه. وقتی کلیک کرد روی اون سایت یک مبلغی از اون فروشنده کم میکنه، یه مبلغ باید بده تا اون گزینه نمایش داده بشه. قبلا دیجیکالا تو بین این مثلا فروشندگان دیجیکالا هم بود اگه محصولی داشت. الان دیگه دیجیکالا رو کلا حذف کرده. حالا این خواستم بگم این یکی از روشایی بوده که تورو اصلا فکر میکنم اینجوری شروع به کار کرد. حالا دقیقا من یادم نیست چجوری شروع کرد، ولی اوایل چون یادم خیلی تمرکزش رو این موضوع بود که دیجیکالا رو مثلا تبلیغ میکرد، محصولاتش رو زیاد توش میذاره، حتی بعضی از محصولاتش رو که هست مثلا مارک دیجیکالا داره. خب اینا که از تورو میخواستم بگم که یه سری از سایت ها مثل تورو میتونن کسب درآمد کنن. شما هم اگه سایت هایی مثلا مقایسه قیمت یه محصول مثلا تو سایتتون بذارید، مثلا اینجوری توش مثلا فروشندگان مختلف رو معرفی کنید، مثلا بعد مثلا براش تولید محتوا کنید و اگه سئو بشه میتونید یه راه درآمدی برای شما باشه. و سایت های بعدی اینه که وقتی خیلی از سایت ها، خیلی از مثلا چیزایی که کاربران سرچ میکنن مربوط به فروشگاه اینترنتی نمیشه، مربوط به مثلا میخوان اطلاع پیدا کنن از اون محصول. مثلا چیزایی که سرچ میکنن بهترین لپتاپ برای برنامه‌نویسی، خب مثلا یه سری کلماتی که اینجوری سرچ میکنن نیاز دارن که برن سایت که براشون تحلیل کنه، براشون توضیح بده کدوم بهتره، کدوم مقایسه کنه. خب یکی از روشاش اینه. یکی از روش‌های دیگه براتون حالا بیشتر توضیح میدم. یکی دیگه مثلا سایتایی که هست اینه که میان مثلا کد تخفیف دیجیکالا رو میذارن. اگه موپون یه سایتایی که کد تخفیف دیجیکالا رو میذارن، بعد از این طریق مثلا افراد میان مثلا کد تخفیف دیجیکالا رو میخوان پیدا کنن، بعد اون سایت رو میزنن کد تخفیف مثلا کد تخفیفی که دیجیکالا منتشر میکنه توی حالا ایمیل یا هر جای دیگه اون کد تخفیف رو میذارن توی سایتشون، بعد حالا لینک ورود و این چیزا هم میذارن که طرف کلیک میکنه رو دیجیکالا با اون کد تخفیف میره و از این طریق میتونه مثلا اون سایت پورسانت براش میره، به خاطر اینکه اون طرف هدایتی کرده به دیجیکالا. الان چیزی که یادم اومد این چیزاست و راحت ترین سایت ها هم سایت های مقاله محوره، محتوا محوره، مثل همین چیزی که بهتون گفتم بهترین لپتاپ برای برنامه‌نویسی. ما میایم یه مطلب براش میزنیم، یه مطلب در مورد این میزنیم، این لپتاپ‌ها رو معرفی میکنیم، میگیم اینا چه امکاناتی داره، اینا چه کدومش بهتر از نظر شما، مثلا از نظر کلا خب مثلا امکانات این چه نقاط مثبتی داره، این چه نقاط منفی داره. حالا مثلا 10 تا معرفی میکنید، خب زیر هر کدومش هم مثلا لینک دیجیکالا رو میذارید، میگید اگه میخواید بخرید این محصول رو برو تو دیجیکالا. خب این یکی از روشایی که ساده است برای هر کسی که حالا یه خورده مثلا بتونه سایت بزنه، میدونه چطوری میتونه مقاله منتشر کنه توی سایتش. این یکی از روش‌های خیلی ساده ترین روش‌های از طریق سایت که خیلی ها میتونن راحت انجام بدن. به نظرم من خودم هم خیلی دوست دارم چون کارم طراحی سایت، برنامه‌نویسیه، تو این زمینم کار کردم بیشتر. حالا سایت مقایسه قیمت هم دارم که به صورت اتوماتیک میره، سایت تورو اتوماتیک میره محصولاتو از دیجیکالا میخونه میاره تو سایتش نمایش میده. این بیشتر حالت اتوماتیک داره، یعنی باید برنامه‌نویسی بلد باشید یا به برنامه‌نویس بگید این سیستم رو براتون اجرا کنه. خب یه چیزی که حالا کلا میخوام در مورد دیجیکال، در مورد این سیستم افیلیت مارکتینگ بگم اینه که
خیلی یه سیستمی که اگه سایت داشته باشید، وقتی توی سایتتون اون SEO یا اون بازاریابی ها رو انجام میدید که بهترین SEO دیگه. SEO یعنی که سایتتون رو کاری کنید که توی نتایج گوگل دیده بشه. خب میتونید یک درآمد خودکاری داشته باشید دیگه. وقتی سایتتون به نتایج بالای گوگل میاد، یعنی شما دیگه خیلی نیاز نداره که مثلا روش کار کنید که بمونه. اون دیگه مثلا میمونه، افراد مختلف میان هر روز مثلا شاید بیان سرچ کنن اون محصول رو، شاید برن تو دیجیکالا از این طریق. خب وقتی مثلا وارد دیجیکالا میشن، اگه خریدی انجام شد پورسانتش برای شما میاد. هر وقت شما وقتی اون مطلب رو منتشر کردید، اصلا کلا ویژگی سایت اینه دیگه، سایت و SEO یعنی گوگل. خب دقیقا شما اصلا کاری نداره شاید 1 سال پیش منتشر کرد اون محصول رو، اون محتوا رو، طرف میاد تو سرچ میکنه یه چیزی، سایت شما میاد و شما اون محصول رو توضیح دادید و به سایت دیجیکالا هدایت میکنید و شاید اون محصولاتی که سالهای پیش براش تولید محتوا کردید براتون الان هم درآمد داره و اینجوریه که میتونه درآمد نسبتاً خودکاری داشته باشه. البته بعد وقتا ممکنه کم و زیاد بشه، اینا که طبیعی است. مثلا بعد وقتا باید بهتر سئو کنید، رقبای دیگه میان توی گوگل جای شما رو میگیرن، شما هر چی روش کار کنید، ولی معمولا یک حالت مثلا اینطور نیست که مثلا یهو مثلا بیاید نتایج اول گوگل یهو برید آخر. معمولا یه حالت ملایمی داره دیگه. اگه تلاش کنید بیاید رتبه های اول که از طریق های مختلف دیگه با SEO رو سایتتون انجام بدید که اصلی ترین کارش اینه که تولید محتوا کنید دیگه. حالا کار دیگه هم هست که برای SEO میتونید انجام بدید و بیاید تو نتایج بالاتر گوگل. چی داشتم میگفتم؟ خب یه چیز دیگه هم که هست اینه که این صنعت یه صنعت نوعه، یعنی یک سیستم نوعیه که الان دیجیکالا داره تازه داره بهبود میده این سیستمش رو. اوایل خیلی مشکل داشت، یه سری مثلا میومد یه صفحه دیگه وقتی طرف میخواست مثلا وارد دیجیکالا بشه یه صفحه دیگه نشون میده با گزینه میده، کلا میگه داره بهتر میشه نسبت به قبل. خب همینطور که حالا سایت های خیلی بزرگی قبلا کار میکردن، ولی که بیش از 20 سال پیش، که سایت آمازونه که خیلی قوی داره کار میکرده، خیلی زودتر شروع کرده و حالا به نظرم این سیستم، حالا این روش کار کرد خیلی داره زیادتر میشه، افراد خیلی زیادتری میشناسنش و قطعاً دیجیکالا خودش هم بهتر روی این سیستمش کار میکنه و ایراداتش رو حل میکنه و به نظرم اگه دوست دارید میتونید تو این سیستم ها خیلی راحت درآمد کسب کنید. یعنی دیگه لازم نیست شما با مشتری سر کله بزنید، سفارش رو پیگیری کنید. برای شروع کار یه روشه، من خودم این سیستم رو بیشتر کنار کارم دوست دارم، یعنی اینکه اینطور دوست ندارم که حالا تمام تمرکزم بذارم. شاید خیلی دوست داشته، من حالا اینجوری خیلی دوست ندارم تو این سیستم یا تمام کارم رو ول کنم بذارم روی این. حتی مثلا یه دوره دوست دارم، یه دوره مثلا وقتم بذارم روی این سیستم، آماده کنم، با کیفیت کنم، یه سری بهبود بدم. من اینجوری نیستم که شغل بخوام در نظر بگیرم، به عنوان تفریح. خیلی شاید من چون کار دیگه هم دارم، کار برنامه‌نویسی انجام میدم، طراحی سایت، یه سری کارهای دیگه هم انجام میدم، اینی که تمام تمرکزم خیلی دوست ندارم روی این مورد بذارم، هرچند که شاید گذاشتم، الان اینجوری نیستم. یه کار باحال که میشه کاملا میشه کناری کار انجام داد،
یعنی اگه بخواید مثلا فروشگاه آنلاین بذارید شاید نشه کنار کارتون بخواید به این حد مثلا کم تمرکز کنید، به این حد بخواید مثلا کنار کارتون مثلا یک گوشه کنار کارتون بذارید، یه مشتری مثلا شاکی میشه، باید چیکار، باید جوابش بدید، باید حل کنید اون مشکل رو. سفارشات مثلا باید یه سفارش میاد باید شما ارسال کنید به اداره پست، این دردسرا داره. خودتون به تنهایی شاید اگه بخواید فکرش رو نکنید، یعنی چند روز بخواید استراحت کنید و سایتتون ببندید، وگرنه اگه بخواید تنهایی کار کنید اصلا نمیشه، یا بالاخره باید خیلی سخته دیگه. میگه مثلا سفارش ها دیر ارسال میشه، مشتری ها ناراضی میشن. ولی این سیستم واقعا میشه خیلی راحت، هر وقت دوست نداشتید اصلا تعطیلش هم لازم نیست بکنید. اگه فروش رفت نرفتم نرفت پورسان برای شما نمیره که قطعا به صورت حالت اتوماتیک میرسه دیگه. یعنی استرسش هم دیگه صفر تقریبا دیگه، استرسی هم نداره تو این مورد. اون دیگه کاراش برمیگرده به سایت دیجیکالا دیگه، اون سایت بازار یا اون سایت فروشگاه دیگه. ما نهایتش اینه که پولمون رو نده، مثلا یه ماهی مثلا یک ماه دیرتر بده، که دیجیکالا هم یه سایت خیلی معتبریه و نمیشه که پول رو نده، ما این استرس هم نداریم. خب اینم از این. در حال حاضر خیلی سایت های الان دارن کار میکنن با دیجیکالا، حتی سایت های هستن که اختصاصا روی بازاریابی محصولات دیجیکالا دارن کار میکنن و این سیستم و این سایت ها روز به روز دارن بیشتر میشن. سایت هایی بودن که از دیجیکالا شروع کردن و از دیجیکالا اومدن بیرون دیگه، بعدش به حدی از درآمد رسیدن که دیگه کارهای دیگه براشون به حدی از دیده شدن رسیدن که اصلا خودشون خواستن محصول رو موجود کنن، محصول رو تو سایتشون موجود کنن. سایت هایی بودن که اصلا اومدن مثل تورو اومدن کلا دیجیکالا رو گذاشتن کنار، یا اومدن محصولات فروشگاه دیگر رو بازاریابی کردن. وقتی حالا دیدن توی نتایج گوگل دیده شدن، توی نتایج بالای گوگل اومدن، خب به صرفه تر بوده براشون که تغییر بدن محصول رو به محصولات خودشون یا محصولات سایت های دیگه که براشون درآمد بیشتری داشته باشه. این مثلا برای شروع خیلی از شما میتونید روش کار کنید قبل از اینکه حالا فروشگاه آنلاینی بزنید. اگه مثلا علاقه دارید به فروشگاه آنلاین میتونید از این کار شروع کنید که بیاید محصولات افراد دیگر رو بازاریابی کنید. بعد اگه دوست داشتید مثلا با یه فروشنده دیگه همکاری کنید. اگه هم دوست داشتید خودتون اون محصول رو موجود کنید، به فروشگاه آنلاین تبدیل بشید دیگه. یه لازم نیست حالا همیشه با دیجیکالا کار کنید و اگه خوب بود که کار کنید، ولی اینجوری هم هست. در مورد درآمدش هم که بگم اصلا حدی نداره. خب ما میتونیم حتی یک نفری، خیلی میتونن یک نفری تولید محتوای سایتشون انجام بدن، یا کلا از طریق‌های دیگه مثل بعضی وقتا پیج اینستاگرام دارن میان مثلا بازاریابی انجام میدن. یه نفری کلا میتونن با یه نفر بی نهایت هر چقدر، ولی با مثلا فروشگاه آنلاین خیلی سخته که یه نفری فروش رو مثلا به چند میلیارد، حالا چند میلیارد کشیده نیست، مثلا بسته یعنی 100 تا 200 تا سفارش که بالاتر بره دیگه واقعا تو روز طرف نمیتونه به همه اینا رسیدگی کنه. ولی این دیگه نهایت نداره. یکی از خوبیایی که من خودم اینو خیلی دوست دارم این چیزش اینه که ما دیگه نیاز به مثلا 10 نفر نداریم، ولی هرچند که میتونیم داشته باشیم. مثلا نیاز میشه اگه بخوایم تولید محتوای سایت انجام بدیم، میتونیم یه مثلا طراح سایت داشته باشیم، یه سئو کار داشته باشیم، یه سری تولید کننده محتوا داشته باشیم. از این طریق هم میتونیم کارمون رو مثلا گسترش بدیم، فروشمون رو بیشتر کنیم و درآمدمون رو بیشتر کنیم. طبعا حالا لذتش هم بالاتر میره. ولی اینکه مجبور نیستیم ما مثلا 10 نفر حتی تمام اون نیرو هم اخراج بزنن، طوری نمیشه. سایتمون هست، محتواها هستن، همه چی
با حالت استیبل هستش. یکی از چیزای باحال دیگه این سیستم اینه که ما میتونیم بی نهایت سفارشمون رو بالا ببریم بدون اینکه حالا فشاری رو ما وارد بشه، بخوایم ما بیشتر کار کنیم. ما داریم به صورت عادی داریم رو رشدش کار میکنیم، سفارشات هم که بیشتر شد ما هم خیلی نباید فشار رو وارد بشه. خاطر همینه که یک نفر هم میتونید اصلا شروع کنید این کارو. ببینید میزان کمیسیونش هم که الان که من چک کردم اینه که یکی مثلا فقط یه ساعت خریده، ساعت مچی خریده، قیمتش 700,000 تومان، نزدیکش حدود 700,000 تومان قیمتش. کمیسیونی که به من داده دیجیکالا 62,000 تومانه. خب یه سفارش دیگه هم که ثبت شده 400,000 تومانه، 2,000 تومان برای من ثبت شده. دلیلش هم اینه که اون طرف چیزی که خریده بیشتر محصولات سوپرمارکتی بوده. معمولا سوپرمارکتی ها درصد کمیسیونشون صفره. خب یه سری لوازم آرایشی و این چیزا هم بوده، یعنی لوازم بهداشتی، آرایشی که خود درصدش بیشتره. آره یه سفارش دیگه هم که بگم، یه سفارش دیگه هم که دارم 71,000 تومان کمیسیونی هم نداشته برای من. خب یادم نزدیک پارسال فکر میکنم یه سفارش برای من ثبت شد، 30 میلیون خرید کرده بود طرف، 1 میلیون تومان برای من کمیسیون داشت. کمیسیونی که دیجیکالا بهم داد واقعا یعنی بیشترین سفارشی که کمیسیونی که گرفتم از همون سفارش بوده. خیلی هم یعنی باید چیز عجیبی بود دیگه، 30 میلیون تومان خیلی کم کسی خرید میکنه و اون چیز باحالی بود. تازه هر چیزی هم نمیشه دیگه، بعد وقتا یه لپتاپ که بخریم برای هر محصول ماکس بیشترین حدی که کمیسیون بهمون میده 200,000 تومانه. یعنی حتی اگه مثلا یه موتور بخره طرف، یه ماشین بخره، حالا که دیجیکالا نداره مثلا، 200,000 تومان بیشتر نمیتونه برای اون کمیسیون بده. برای سفارش چرا؟ برای هر محصول، هر دونه محصول 200,000 تومان بیشتر سفارش نمیده، یعنی کمیسیون بهمون نمیده. یه سفارش دیگه هم که بهتون بگم اینه که یه طرف اومده 250,000 تومان برای مبلغ سفارش 250,000 تومانه، کمیسیونی که بهم داده مثلا 20,000 تومانه. خب یه طرف دیگه 1.5 خرید کرده 60,000 تومان برای من کمیسیون داشته. حالا کلا میگم واقعا متفاوته، همه چیش متفاوته، یعنی سفارشات خیلی متنوع است. خیلی دیگه از 100,000 تومان کمتر دیگه سفارشی ثبت نمیکنه کسی. یه محصولات دیگه، یه محصول معمولی هم بخره 100 تومان دیگه هست. خب اینم از این درآمد دیجیکالا که حالا خودتون میتونید اوایل کارتون اصلا خیلی متفاوته که چطوری کار میکنید، چطوری مثلا شروع میکنید، درآمدتون چجوریه، خیلی متفاوته. خب درآمدی هم که داره طبیعتاً مبلغش هم متفاوته. و این چیزی که حالا من یه بار از خود سیستم پشتیبانی دیجیکالا پرسیدم، گفتم مثلا فروشندگان بیشتر تو چه رنج، یعنی بیشترین فروشنده‌ای که بیشترین درآمدی که یک فروشنده میتونه داشته باشه چقدره مثلا، اینو پرسیدم، دقیقاً همینو پرسیدم. گفت که به خاطر اینکه محرمانه است نمیتونیم بگیم، ولی مثلا از ماهانه بیش از 100 میلیون تومان فروشندگانی داریم که بیش از 100 میلیون تومان کمیسیون دریافت میکنن. ولی من خودم با توجه به اینکه خیلی تو این زمینه واقعا کار نکردم، واقعا یه سایتی داشتم یه دوره‌ای روش کار کردم، نزدیک 7-8 روزه اومدم، نمیدونم نزدیک 2-3 هفته داشتم سایتش رو میزدم، 7-8 روز حالا کار بازاریابیش انجام دادم، خیلی یعنی کم. خب یه حالا سایتی که میگم مثلا خیلی کارش اتوماتیک بود و هنوزم برام درآمد داره، همین درآمدی که هست خیلیش از اون سایته.
من خیلی روزا اصلا سفارش ثبت نمیشه برای اون سایت. خب ولی به صورت میانگین بگم شاید ماهانه از 600,000 تومان تا مثلا 2 میلیون میتونه درآمد داشته باشه، با توجه به اینکه واقعا کار نکردم روی این سایت دیگه. میگم که الان دیگه یه برنامه‌هایی دارم که روش بیشتر کار کنم ببینم نتیجه چجوری میشه. این سیستم افیلیت خودمه که خیلی دوست دارم بیشتر روش کار کنم. یه دوره‌ای میخوام روش کامل تمرکز بذارم، اون درآمد خودکاره رو بیشترش کنم. الان میگم خیلی متفاوته. الان ماهای قبلی که برام الان فاکتورهای قبلی که برام واریز کرده الان براتون بخونم چند تا چیز قبلی. این ماه مثلا یعنی دقیقاً یه سفارشی یه پرداختی که انجام داده برای این ماه 780,000 تومان. خب برای ماه قبلیش 150,000 تومان. خب ماه قبلیش 60,000 تومان. ماه قبلیش 850,000 تومان. کلا یه سفارش اینجوری بوده که 2 میلیون تومان 200 برای هر ماه که پرداخت میکنه 200 برام کمیسیون پرداخت کرده دیجیکالا. خب نزدیک 2 سال هم دارم 2-3 ساله دارم همینجوری کار میکنم. اصلا 2-3 سال پیش این سایت رو راه اندازی کردم و این درآمدها برای اون موقع است، یعنی برای اون سایتی که الان هم داره سایت محصولات از طریق حالا یکم که صفحات سئو شده اون درآمده داره اینجوری رشد میده. بعد وقتا که مثلا گوگل بیشتر حال میکنه با مثلا اون سایت رو میاد بالا، با اینکه سئوش نکردم ولی حال میکنه مثلا یه سری محصولات رو میاره بالا، این یه خورده مثلا فروش هم بالاتر میره. اینه که بعد وقتا هم که این ماه مثلا داره بهتر میشه، حالا نمیدونم چرا میگم تو این دوره عید هستیم که الان خیلی یه خورده فروش بهتر شده توی دیجیکالا. آره دیگه همین. میخواستم فقط درآمدش رو بهتون بگم، اینه که شما خیلی راحت میتونید یه درآمد خودکار ایجاد کنید. بعد چیز جالبی که تو حالا این کانال میخوام ادامه بدم اینه که خیلی ویدیوهایی در مورد این بیشتر تولید کنم، یه سری کارها با هم انجام بدیم، با هم شروع کنیم این کار رو انجام بدیم. خیلی دوست دارم حالا ببینم اگه تونستم خیلی میخوام چالش های مختلفی بذارم که این سایت های افیلیت مارکتینگ رو به درآمد بالا برسونیم. اصلا اول شروع کنیم مثلا سایت رو بزنیم به درآمد برسونیم. کار باحال خیلی دوست دارم. اگه دوست داشتید شما هم با هم همراه باشید اگه دوست دارید. خیلی ممنون که این فیلم رو دیدید، همراهی کردید. خیلی دوست دارم که اگه یه حمایتی کنید، یه لایکی، کامنتی، اینا خیلی دوست دارم. حالا اگه دوست داشتید بذارید شما. ولی همین دیگه. خیلی ممنونم. خدا نگهدارتون. فعلا.